سلام دوستان، مهندس سلیمی هستم. این سومین ویدیو از سری امنیت اطلاعات و برنامه نویسیه. توی ویدیو اول در واقع راجع به پسوردهای قوی صحبت کردیم. گفتیم که پسورداتون باید تا جای ممکن خیلی قوی انتخاب بشه، به خاطر اینکه هکرها اگر پسورد ضعیفی داشته باشید به راحتی میتونن به پسوردتون دسترسی پیدا کنن و متعاقباً خب اگر اطلاعات مهمی داشته باشید به اون اطلاعات دسترسی پیدا میکنن. توی اون ویدیو که همون ویدیو اول بود اومدیم یه دونه پسورد جنریتور نوشتیم برای اینکه بتونه حالا یه پسورد نسبتاً قوی تولید بشه. از برنامه آماده هم گفتیم میتونید استفاده بکنید. توی ویدیو بعدی اومدیم اولین حمله هکر در واقع برای پیدا کردن پسورد ها رو راجع به صحبت کردیم که بروت فورس اتک بود که به این روش اتفاق می افتاد که اون هکر می اومد حالتهای مختلف پسورد رو می ساخت. یعنی مثلا فرض کنید که اگر پسورد یه حرفی در نظر بگیرید می اومد همه حالتهای A تا Z کوچیک، A تا Z بزرگ، اعداد و سیمبول ها رو تک تک چک می کرد که ببینه که کدوم یکیش میتونه با پسوردتون هماهنگ باشه. حالا شما فرض کنید پسوردتون وقتی 2 حرفی میشد تمام ترکیبات 2 حرفی، وقتی 3 حرفی میشد تمام ترکیبات 3 حرفی و الی آخر، که اونجا در واقع متوجه این شدیم که هرچی پسوردمون طولانی تر باشه خب میتونه سخت شکسته بشه در واقع نوعی. که حالا اون توصیه‌ای که در واقع به کسایی که پسورد رو انتخاب میکنیم اینه که حداقل 12 حرف باشه. تو این 12 حرف هم حروف کوچیک باشه، هم حروف بزرگ باشه، اعداد باشن، سیمبولای مشخص در واقع انتخاب شده باشه و به هر حال پسوردتون یه پسورد پیچیده‌ای باشه که شکوندنش به این راحتی ها نباشه. توی این ویدیو میخوایم در واقع حمله دیکشنری رو داشته باشیم. ببینیم که حمله دیکشنری به چه صورت اتفاق میفته. خب توی این حمله که اسمش حالا حمله دیکشنری هستش به این شکله که هکر یک فایلی داره که این فایل تعداد زیادی از پسوردهای رایج، اونهایی که حد زده میشه که کاربرا انتخاب میکنن، تو فایل خودش داره. حالا اصلا میتونه یه فایل متنی باشه و یا میتونه اطلاعات توی دیتابیس باشه. پس تعداد خیلی زیادی، مثلا ممکنه حتی میلیون ها در واقع به نوعی کلمه که حدس میزنه هر کنش میتونه پسورد یه فرد باشه توی این فایل وجود داره. برنامه رو مینویسه هکر که دونه به دونه تک تک این اطلاعات رو از اون فایل یا دیتابیس میخونه، یعنی در واقع اون کلمات رو میخونه و به عنوان پسورد روی حالا وب یا حالا روی اون برنامه که میخواد تست میکنه ببینه که کدوم یکیشون در واقع میتونه هماهنگی داشته باشه. پس لپ کلام توی حمله دیکشنری به این صورتی که ما یه لیستی داریم، یا اون هکر به نوعی یه لیستی از کلمات داره که دونه به دونه کلمات رو با اون چیزی که به عنوان پسورد هست چک میکنه. حالا اون دیگه بستگی داره که آیا اون پسورد شما جزئی از اون کلمات باشه یا نباشه، که این به درد پسوردهای ضعیف میخوره که پسوردهای ضعیف معمولاً توی یه همچین لیستایی پیدا میشن و خب تطابق پیدا میکنه و پسورد شما اصطلاحاً پیدا میشه یا شکسته میشه. خب بنابراین اگر بخوایم خیلی ساده مراحل حمله دیکشنری رو با هم داشته باشیم، اول باید یه لیستی از کلمات رو داشته باشیم. اون لیست رو در واقع اون هکر، دیگه از زبان اون هکر داریم صحبت میکنیم، این لیست رو میتونه از اینترنت و یا خیلی از وبسایت های سیاه که توی اینترنت هستند به دست بیاره. اینا رو بریزه توی یه دونه فایل تکست متنی یا بریزه توی دیتابیسش. بعد از اینکه در واقع این اتفاق میفته، این رمزهای عبور، یه سری رمزهای عبور رایج هست. توی ویدیو اول یه وبسایت رو معرفی کردیم که 200 در واقع پسورد رایجی که افراد در کل دنیا استفاده میکنن رو اونجا برای ما لیست کرده بود. حالا این لیست ها زیاد هست، بنابراین حالا مثالاش هم مثلا 1 2 3 4 5 6 بالاترین رنکینگ رو داشت، یعنی بیشترین استفاده افراد
برای انتخاب پسوردشون مثلا 1 2 3 4 5 6 بود. و یا حالا کلمات دیگه که این توی این قسمت من اینجا آوردم، مثلا مثل پسورد و نمیدونم هلو 1 2 3 و ادمین مثلا فرض کن حالا 2023 2024 با توجه به اون سال و غیره. یعنی یه همچین کلماتی توی اون فایل قرار میگیرن. بعد از اون حالا ما یه برنامه رو نوشتیم که هر کلمه رو از توی دیکشنری میخونه و حالا توی اون سیستم تست میکنه. حالا میتونه مثلا ایمیل باشه برای ورود به ایمیل طرف باشه و یا حالا ورود به یه وبسایت باشه و هر چیز دیگه. دونه بدونه از تو دیکشنری کلمات خونده میشن و اونجا تست میشن. و مرحله آخر که میتونه ورود موفق داشته باشیم یا شکست. ورود موفق یعنی چی؟ یعنی در واقع پسوردی که دنبالش میگشتیم با یکی از اون کلماتی که توی فایلمون هست یا دیتابیسمون هست تطابق پیدا کنه و ما بتونیم وارد سیستم بشیم. ناموفق یعنی چی؟ یعنی مثلا اگر 1 میلیون کلمه توی دیتابیسمون یا لیستمون به عنوان پسوردهای در نظر گرفته شده قرار داده باشیم، با هیچ کدومش تطابق نکنه، نتونیم در واقع وارد سیستم بشیم، نتونیم وارد ایمیل بشیم و اینجا در واقع همون حمله ناموفق در واقع نام میگیره و با شکست مواجه میشه. در هر صورت الگوریتم پیچیده‌ای نداره در واقع این نوع حمله دیکشنری و به همین شکلیه که من برای شما توضیح دادم. حالا در ادامه بعد از اینکه ما حالا مزایا و معایب این نوع از حمله رو با همدیگه بررسی کردیم و با روش قبلی مقایسه کردیم، خودمون یه برنامه ساده می نویسیم توی مثلا محیط پایچارم با پایتون که با این نوع از برنامه هم شما آشنا بشید. خیلی خوب، بریم سراغ این که بررسی بکنیم که ببینیم که چه مزایا و معایبی میتونه این دیکشنری داشته باشه، یعنی این نوع الگوریتم، این روش در واقع هک کردن اطلاعات. خب ابتدا بیایید مزایای حمله دیکشنری ببینیم. اولا اینکه سرعت تقریبا بالایی داره. چرا؟ نسبت به روش قبلی که بروت فورسه. توی بروت فورس در واقع طرف باید میومد ترکیبات مختلف رو، 1 حرفی، 2 حرفی، 3 حرفی و این ترکیبات از حروف بودن، حروف کوچیک و بزرگ، از اعداد بودن، از سیمبول ها بودن. خب این در واقع سرعت رو خیلی می آورد پایین و کندتر این اتفاق می افتاد. در صورتی که اینجا شما دیگه نمیخواد اون ترکیبات رو بسازید، کلمه رو از توی اون دیکشنریتون برمیدارید و حالا تستش میکنید. بنابراین نسبت به روش قبلی سرعت بالاتری داره. منتها خب حالا اینکه سرعت بالاتری داره باید ببینیم که چقدر احتمال موفقیت داره. احتمال موفقیتش بالاست برای پسوردهای ضعیف. اگر پسورد ضعیفی انتخاب کرده باشید، مثلا 1 2 3 4 5 6 یا یه سری پسوردهای رایج، خب اینا تو دیکشنری معمولا پیدا میشن، تطابق پیدا میکنن و در واقع پسورد پیدا میشه. خب معایبش چی میتونه باشه این روش در واقع حمله دیکشنری؟ دیگه اون بستگی به کیفیت کلماتی داره که انتخاب میکنید. اگر واقعا کلمات خیلی رایج انتخاب شده باشن، دیتابیس بسیار بزرگی داشته باشید، خب میتونن موفق باشن. ولی اگر در واقع این لیستتون محدود باشه، کلماتتون کلمات حالا اونقدر رایجی نباشه، معمولا تطابق پیدا نمیکنن و حملتون با شکست مواجه میشه. از معایب دیگهش میتونیم بگیم که اگر رمزهای عبور اون شخص یا رمز عبور خیلی قوی انتخاب شده باشه، خب این رمز عبور خیلی قوی میتونه معمولا تو اون دیکشنری ها نباشه، توی اون در واقع کلمات متداول نباشه و باید دوباره این نوع حمله میتونه با شکست مواجه بشه. این که گفتم قوی یعنی مثلا بالای 12 تا باشه، ترکیبی از حروف باشه، اعداد باشه، سیمبول ها باشه و در واقع یونیک خودتون باشه، یه چیز مثلا رایج و عمومی نباشه که قبلا مثلا پیدا شده باشه برای اشخاص دیگه و اون فرد به دیکشنریش اضافه کرده باشه. از جمله معایب دیگه اینه که خب آقا وقتی که شما دارید از طریق دیکشنری بارها و بارها یک پسورد رو چک میکنید، خیلی از سیستم‌های امنیتی میتونن این رو تشخیص بدن و در واقع حمله شما رو متوقف بکنن و امکان ادامه این کار، یعنی مقایسه کلمات دیکشنریتون با پسورد رو جلوش رو ببندن.
پس در واقع این میتونه تا یه حدودی مزایا و معایب این نوع از حمله باشه. خب حالا بیایید با همدیگه راه‌های مقابله با این نوع از حملات رو، یعنی حملات دیکشنری رو با همدیگه بررسی کنیم. خب مهمترین و اصلی ترینش اینه که شما از یه رمز عبور خیلی قوی و پیچیده استفاده کنید. همونطوری که گفتم حداقل در واقع 12 کاراکتر پسوردتون باشه، حروف کوچیک، حروف بزرگ، اعداد و سیمبل ها توش حتما استفاده شده باشن. عرضم به حضورتون گفتم دیگه از یه پسورد رایج نسازیم ما که قبلا دیدیم یا قبلا دیگران استفاده کردن. این باید در واقع یه جوری باشه، یه شکلی باشه. مثلا من اینجا یه مثالی آوردم، این مثال رو شما اینجا ملاحظه بکنید. یه جوری باشه که حالت تصادفی و بی‌معنی تولید شده باشه که حدس زدنش خیلی خیلی کار مشکلی باشه و قبلا هم تا یه حدودی بگیم کسی انتخابش نکرده باشه که توی اون در واقع فایل مربوط به دیکشنری نیامده باشه به این صورت. حالا حالت بعدی میتونیم چیکار بکنیم؟ بیایم 2FA رو فعال کنیم. شما وقتی که میایید احراز هویت 2 مرحله‌ای رو انتخاب میکنید، خب توی اون حالا حتی اگر پسوردتون رو بتونه این حمله پیدا بکنه، بدون اینکه کد دوم رو داشته باشید باز امکان ورود به سیستم رو ندارید. یعنی خب میتونه جلوی در واقع حملات دیکشنری رو بگیره. راه مقابله دیگه چی میتونه باشه؟ این باشه که شما همینطوری آزاد نذارید. مثلا فرض کنید یه وبسایتی درست کردید، طرف میخواد لاگین کنه، خب هر چند بار که دلش خواست که نمیتونه پسورد رو وارد کنه. اگر شما اینو باز بذارید، آزاد بذارید، خب با استفاده از حمله دیکشنری دونه دونه کلمات رو تو قسمت پسورد وارد میکنه، تست میکنه. کلمه بعدی تست، کلمه بعدی تست. شما باید اینو محدود کنید. مثلا به فرض اگر تا 3 بار پسورد اشتباه وارد شد، لاکش کنید، قفلش بکنید. مثلا بگید که آقا توی زمان دیگه باز مراجعه کن. مثلا بگید تا 24 ساعت لاک شدید و از این کارا میتونید انجام بدید که بتونید جلوی حمله دیکشنری رو بگیره. نکته بعدی که حتما باید توجه کنید بهش اینه که شما برای هر جایی یک پسورد خاص داشته باشید. یعنی چی؟ یعنی برای ایمیلتون یه پسورد داشته باشید، مثلا برای یکی از شبکه‌های اجتماعیتون یه پسورد دیگه داشته باشید، برای اکانت‌های بانکیتون یه پسورد دیگه. یه پسورد مشخص رو نهید برای همه جا استفاده کنید، مثلا اونو حفظ کنید برای همه جا استفاده کنید. خب اگر یه جایی توسط حمله دیکشنری شکسته بشه، اون هکره با این پسورد میتونه سایر حسابای شما، سایر اکانت‌های شما رو هم بهش دسترسی پیدا کنه. پس حتما به این نکته توجه کنید که به ازای هر اکانتی که میخواید استفاده کنید یه پسورد منحصر به فرد برای اون داشته باشید، جداگانه داشته باشید. و حالا در واقع استفاده از پسورد منیجر یا حالا ابزارهایی که میتونن چیکار بکنن؟ برای شما رمزهای عبور خیلی پیچیده تولید کنن و بعد اونها رو براتون چیکار کنن؟ ذخیره بکنن. یعنی در واقع کد کنن و ذخیره کنن برای اینکه کسی بهش دسترسی نداشته باشه. احیانا خودتون هم اگر فراموش کردید بتونید به اون برنامه مراجعه کنید و پسوردتون رو در واقع یادآوری بشه و بتونید ازش استفاده کنید. بنابراین اینا راه‌های مقابله با حملات دیکشنری هستش. حالا ممکن راه‌های دیگه رو هم شما در واقع توی ذهنتون داشته باشید. اگر دوست داشتید میتونید توی کامنت ها اونا رو بیارید تا دیگران هم ازش استفاده بکنن. خب حالا میتونیم کم کم بریم شروع کنیم تو همین محیط پایچارم یه برنامه‌ای بنویسیم که حمله دیکشنری رو به نوعی برای ما چیکار بکنه؟ شبیه سازی بکنه. خب بریم شروع کنیم به نوشتن برنامه در واقع دیکشنری یا حالا حمله دیکشنری. یه برنامه خیلی ساده بنویسیم که شما دقیقاً با الگوریتم این نوع از حمله آشنا بشید. خب من ابتدا با ایمپورت شروع میکنم. ایمپورت میکنم تایم رو به خاطر اینکه میخوام زمان در واقع پیدا شدن اون پسورد رو هم توی خروجی چاپ بکنیم. خب بیاید یه فانکشن بنویسیم. یه دونه فانکشن تعریف میکنم، اسمش میذارم
دیکشنری اتک. خب ورودی های این فانکشن چیا باشن موقعی که میخواد این فانکشن صدا بشه؟ چون ما حالا توی این فانکشن قراره که پسورد رو پیدا بکنیم و برگردونیم، منتها چون میخوایم شبیه سازی بکنیم ما پسورد رو بهش میدیم تا در واقع این بتونه چک بکنه، چون عمل چک کردن توی واقعیت اینه که مثلا شما یه تکست باکسی اونجا باشه، توی اون تکست باکس پسورد رو وارد بکنید ببینید آیا وارد اون سایت یا اون اکانت میشه یا نمیشه. منتها اینجا چون میخوایم خیلی ساده باشه من پسورد رو براش میفرستم، اون هر دفعه از تو دیکشنری کلمات رو بکشه بیرون با این پسورد مقایسه بکنه، هر موقع که برابر بود انگار که پسورد پیدا شده. پس ما پسورد رو بهش میدیم دیگه، پسورد، و خود فایل رو هم باید بهش بدم. من اسم فایلم رو گذاشتم حالا دیکشنری فایل، پس اون ورودیم هم همون اسم رو میذارم. پس فایل رو هم بهش میدیم که بتونه فایل رو اوپن کنه و از داخلش اطلاعات رو بخونه. خب قبل از هر کاری استارت تایم رو مقدار میدم، یه متغیر میگیرم به نام استارت تایم. توی برنامه قبلی هم در واقع دیدید دیگه، تایم دات تایم. خیلی این زمان شروع کار رو ثبت میکنم. حالا میرم که در واقع فایلم رو اوپن کنم با دستور وید اوپن میکنیم. اسم فایلمون دیکشنری فایله، قرار اون رو باز کنیم کلمات داخلش رو در واقع بخونم دیگه. دیکشنری فایل و در حالت رید میخوام بازش بکنم دیگه، پس میام در حالت خواندنی باشه، یه هندلرم براش میذارم از مثلا فایل، اینم بشه هندلر فایلمون که از این استفاده بکنیم. خب حالا میخوایم در واقع این دیکشنری که اینجا من ساختم دیکشنری رو هم با هم ببینیم. یه تعداد محدودی در واقع حالا پسورد ها رو توش قرار دادم. حس میکنیم مثلا فرض کنیم اینا پسوردهایی که ممکنه خیلی استفاده کرده باشن، منتها خب فایل واقعیش گفتم هم میتونه تو فایل متنی باشه هم میتونه داخل دیتابیس باشه و تعدادش هم خیلی زیاد و پسوردهای رایج باید داخلش قرار گرفته باشه. حالا این پسورد که اینجا از پسوردهای رایج از همون وبسایتی که توی ویدیو اول در واقع نمایشش دادیم و بررسیش کردیم از اونجا در واقع آوردم، منتها خب تعداد خیلی محدود و کمه، باید صدها هزار یا میلیون ها پسورد اینجا باشن که برنامه بتونه دونه به دونه اینها رو چک بکنه. حالا ما چون برنامه حالت تستی آزمایشی داره یه تعداد محدودی در واقع اینجا پسورد رو قرار دادم، تو هر سطر یک پسورد قرار گرفته. خب ما تو برنامه باید در واقع اینو دونه به دونه با یه حلقه فور حرکت کنیم، هر یه دونه رو بخونیم با پسورد چک کنیم، اگه اوکی بود که کار تموم، اگه اوکی نبود بریم خط بعدی رو بخونیم، همینطور الی آخر. پس برمیگردم اینجا یه حلقه فور میذارم، میگم فور مثلا لاین این فایل، برای اینکه بتونه روی اون فایل حرکت کنه، سطر به سطر رو بخونه. خب سطر رو برای اینکه بخونیم بریزمش داخل یک متغیر، اسمشو میذارم ورد مثلا، با استفاده از line.strip هر سطر رو میخونم و اون رو میریزم داخل ورد و حالا باید این ورد رو با پسوردمون چیکار کنیم؟ مقایسش بکنیم. بگیم اگر ورد مساوی بود با پسوردمون، ورد اونیه که ما از تو فایل خوندیم، مساوی بود با اون پسوردی که حالا اینجا فرستاده بودیم، گفتم دیگه نمیتونیم بریم که دونه دونه تو تکست باکس اینا رو وارد کنیم و چک بکنیم، ما پسورد رو میدیم، میگیم از تو دیکشنری پیداش کن، حالا یا پیدا میکنه یا پیدا نمیکنه. خیلی خب اگر مساوی بود یعنی پیدا کرده، پس اینجا میام متغیر end time هم تعریف میکنم، میگم end time مساوی باشه با چی؟ در واقع این هم همون time dot time، پس اینجا end time همون. حالا یه دستور چاپ هم بدیم، بگیم که
پسورد پیدا شده، می‌نویسیم پسورد مثلا found، پسورد پیدا شد و حالا اون رو نمایشش هم میدیم به کاربرمون و ببینیم تو چه زمانی این پسورد رو پیدا کردیم. پس اینجا یه پرینت دیگه میذارم که حالا اینجا بگم مثلا سرچ تایممون بر حسب ثانیه چقدر بوده. سرچ تایم دو نقطه. خیلی حالا باید end تایم رو منهای استارت تایم بکنیم. end تایممون رو منهای استارت تایم میکنم. من به این صورت نمایشش بدم. خیلی خوب. حالا میتونیم اینجا مثلا فرض کنیم کلمه سکندز رو هم بنویسیم که کاربرمون بدونه بر حسب چه واحدیه این زمانی که داریم بهش اعلام میکنیم.